سلام دوستان، دازور علی هستم خدمتتون. در یک منطقه فوق‌العاده باستانی هستیم. چیزی که میخوام بهتون امروز نشون بدم و لذت ببرید و قدرت دازینگ رو درک کنید در مواجهه با قدرتمندترین درها و ورودی ها. دوستان عزیز، هرچی از قدرت دازینگ بگیم کم گفتید. همینطوری که شما مشاهده میکنید این در شما اون محفظه‌ای که درش قرار میگیره تو ذهن خودتون تجسم کنید. دوستان، این در دو حالت، در دو قالب بوده. یک لایه بیرونی داره که میره کیپ میشه و این قفل میشه. یعنی وقتی صحبت از پلمپ میشه بعضی جاها، دیگه بیشترین حجم پلمپ همین هست که میبینید. ببین، شاید یه وجب دو وجب بیشتر نباشه، ولی دقت به تراش کنید. تراش های بیرون، تراش داخل. این وقتی که میخوان دیواره در یک حالت یک نواخت قرار بگیره، از چنین پلمپ هایی استفاده میکنن. ما اینا را کلا با دازینگ تشخیص دادیم. دوستان، این قدرت دازینگی که من اینجا به شما دارم ارائه میدم با زبون گفتن راحته. دوستان عزیز، این پلمپ طوری قرار گرفته بود درون صخره که یعنی تشخیصش صفر بود که کسی بخواد با مثلا قدرت بینایی خودش یا چیزی دیگه اینو تشخیص بده. به جز دازینگ هیچی توان مقابله با باز کردن این درب ورودی ها نداشته. دوستان، اینجا چندین نکته هست که باید به دوستان عزیزم گوش زد کنم. دوستان، ما یک تراش اینجا داریم که هنوز جای چکش هست، پشت بیرونیش هم بعد برعکسش میکنم بهتون نشون میدم. اینجا اگه دقت کرده باشید تا اینجا میمده و داخل چیز قفل میشده، داخل خدمت شما عرض کنم لایه اولیه ورودی. این قسمت میرفته درون، یعنی یک حالت قفل دو زمانه بوده، قفل اول، قفل دوم. اینو در نظر بگیرید. این اول تا اینجا میمده، وارد قفل اول میشده، بعد با یک ضربه این کیپ میشده، مثل یک حالت بولبرینگی که با جکای هیدرولیک جدید میزنن میره داخل. ببین قدرت تکنولوژی و علم باستان چی بوده و چی طراحی کردن و قدرت دازینگ چی بوده که اینو از دل صخره تشخیص داده. دوستان، اینا نکاتی هستش که من باید ریز به ریز خدمت دوستان بگم که با دازینگ شما به چه موفقیت‌های بی‌نظیری میتونید دست پیدا کنید. منطقه بسیار باستانی هستش، نامی هستش، رودخونه از بغلش رد میشه، چشمه. ولی اینو گوشزد کنم، یک بیابان برهوت هم که هیچ نشانه ای نداره جنس داره، چون ایران مهد تمدن و تمدن‌های زیادی هستش و بسیار بسیار این کشور عزیز و گستردمون هر جایش، هر مکانیش میتونید شاهد پیدا کردن اشیاء باستان باشید. ولی این منطقه‌ای بوده که تمام اسامی‌های یدک میکشیده. تراش ها کلا یکیه، یعنی اگر با لیزر بخوایم این ابعاد رو اندازه گیری کنیم یکی، جاهای چکشکاری هنوز روش مشخصه. خدمت دوستان عرض کنم، من دازینگ رو بذارم بغل که بهتر توضیح بدم. ابعاد اینجا حدوداً شاید 7 سانت یا 8 سانت، بله، طبق محاسبه این پایه این قفل دومشه. قفل اول بسیار ضخیم‌تره که یک حالت همپوشانی با صخره تشکیل داده بوده که اصلاً غیر قابل تصور و غیر قابل باوره که چنین سازه‌ای در یک جای پلم باشه. و خب چقدر باید شما حرفه‌ای باشید که بتونید این در از جاش در بیارید، چون این در طی سالها با دیواره صخره یکی شده بوده. حالا ریزش باران و برف هم مسبب چیز شده باشه که یک لایه از پودر سنگ و رسوبات هم حتی اینا رو قفلش شدیدتر کرده بوده. ما تمیز کردیم و خیلی خیلی جالب خدمت دوستان عرض کنم پرس شده بوده درون بافت دیوار. جالبش اینه که
تا اینجای سنگ به راحتی در این دریچه فرو میره. همینا تو ذهنتون تصور کنید این در قالب اون در این در کوچیک در قالب اون ورودی چطوری جای گرفته. تو ذهنتون میتونید هم تجسم کنید، هم روی کاغذ چیزی ترسیم کنید. دوباره چه تراش زیبایی رو اون صخره داده شده بوده، اندازه این یک چند میلی کمتر که در با قدرت و فشار بره قرار بگیری و هیچ گونه یعنی نیازی به حتی بندکشی هم نداشته. این همه تکنیک و قدیم به کار می بردن که شما دوستان با قدرت دازینگ هر نوع کلک باستان و هر نوع قدرت باستان راحت دور میزنید. من از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم از اینجا بیاد و یه دوری دور سنگ بزنه که سنگ چقدر جالب ریزکاری ها و چکشکاری های روی سنگ الان در این نمایی که آفتاب بیشتر میتابه مشخص هسته، چون ما وقتی خواستیم در بیاریم ضربات اینا جاهای چکشی هستن که در طی زمان به وجود اومدن. یعنی چه معماری تونسته این شیء به این ابزار سنگی باستان تراش بده قابل احسنت. دوستان عزیز، خدمت دوستان عرض کنم در مناطق صخره‌ای در جاهایی که ما قفل داریم، قفل شدید داریم، قفل سینه داریم، اینا رو حتما مد نظر قرار بدید و راحت ازش نگذرید. قفل‌های شدید مساوی با جنس دست نخورده، جنس سالم و جنس بسیار بسیار مهم. این سازی که شما مشاهده میکنید در ارتفاع 5 متری از سطح صخره بوده. یعنی وقتی ما دازینگ زدیم، وقتی ما شروع به دازینگ زدن کردیم، خدمت دوستان عزیز من آنتن گذاری کنم اینجا، وقتی ما دازینگ زدیم و متوجه شدیم، ما دیدیم بالای سر ماست، چون ما وقتی عمق چیز کردیم، عمق پایین گرفتیم، دیدیم صفره. خیلی عالی رفتیم بالا، ولی یک از بالا ما تونستیم از روی صخره عمق گیری کنیم. از پای صخره که ما زدیم چیزی نبود، عمق صفر بود. ما دور و بر رو چیز کردیم و دیدیم چیزی نیست. رفتیم از بالای خود صخره بالا دستگاه زدیم و فهمیدیم در 5 متری از سطح، که خیلی با علم و درایت تونستیم اینو بیاریم پایین و بازش کنیم. ولی خب یک ضربه های جزئی هم خورده که حیفه. دوستان عزیز، اینو یه چیز دیگه هم خدمتتون عرض کنم، در چنین مواقعی خود درب ها رو هم یه دستگاهی بزنید، چون ممکنه درون سازه خود درب یه شیء باستانی قایم کرده باشن. الان همینطور که میبینید این یه نقطه حساب میشه، بسیار بسیار راحت نزدیکش وای میسید، مسلط بالاخره سنس هم میکنید، میارید بالا و ببین دوست من چیزی اینجا رو با داخل خودش نیست. اینا تستایی هستش که دوستان شما باید به خاطر بسپارید در مناطق ویژه. راحت از همه جا نگذارید. الان من میخوام شما راحت تر ببینید، من اقدام به برگردوندن، اگه زورم برسه من اقدام به برگردوندن این سنگ سنگین میکنم. دوستان ببینید، یعنی کی تصور میکنه این درب باشه وقتی درون صخره قرار گرفته؟ طوری معمار باستان حالتهای زمختی به بدن داده، طوری معمار باستان اومده و اطراف اینا را چکشکاری خیلی معمولی انجام داده که خیلی صخره طبیعی به نظر برسه. یعنی به حدی علم اینجا به کار رفته. حالا برعکس اینجا دیگه ظریف کاری ها را میبینید. اینجا را دقت کنید، اینجا دیگه شما ظریف کاری های چکشی را میبینید که سنگ رو بسیار ماهرانه تراش دادن، ولی در ضلع بیرونی، نمای بیرونی هیچ شما احساس نمی کنید یک صخره است، یک دیوار، در صورتی که حالا شما فکر کنید این در اون خود سازه من دارم برای شما صحبت میکنم، آوردیمش پایین 6-10 متر سنگ جابجا شده تا آمده پایین. این طوری کیپ شده بوده که اصلا تشخیصش با دیواری بغل 0% بوده دوستان. یعنی فقط ما با 2 تا ضربه آروم دیلم و البته خیلی کار سنگینی بود تا درش آوردیم. اینجا هم دقت کنید دوستان، کلی ظریف کاری و چکشکاری هم اینجا مشاهده میشه که چقدر این درب الان بالای
300 400 کیلو شاید وزن داشته باشه، 300 کیلو قطعا وزنش هستش، ولی تکنیک تراشش واقعا دیوانه کننده است و اینی که دازوری تشخیص بده با قدرت دازینگ اینو از دل یه صخره بکشه بیرون و وارد اون ورودی بشه. ببین دوستان، حالا وقتی صحبت از ورودی میشه دوستان، شاید یه ورودی 2 متر در 2 متر باشه که اونو با ملات با چیزای دیگه چیزش میکنن، مسدود میکنن، ولی این ورودی ها طوری طراحی کردن که شما بتونید به صورت سینه‌خیز واردش بشید و اونجا راحت بلند بشید و همه چیا زیر نظر داشته باشید. دوستان عزیز، این نمای این برم از دوست فیلم بردارمون خواهش میکنم بگیره این شکستگی قدیمه اینجا را ببین که چقدر زیبا تراش جالب خورده، یعنی تراشی بی‌نظیر در 2 طبقه، طبقه اول، طبقه قفل اول، قفل دوم. اینا علم و باستان شوخی نیست دوستان که با هر دستگاهی بخوای شما موفق بشید و به جنگ باستان برید. نه، دازینگ قدرتش فراتر از این حرف هست که من خدمتتون عرض کردم و راحت ما تونستیم این ورودی ها، شما این ورودی ها که ما سینه‌خیز میریم توش الان میتونی بلند بشید دیگه. دوستان وقتی ما ورود پیدا کردیم این حالت سینه‌خیز هستش، وارد شدیم و اینجا در یک اتاق 2x3 شما راحت میتونید اصلا بچرخید، زندگی کنید. برای خودش یک اتاق خیلی آب بندی شده و خیلی چارگوش و لیزر تراش خورده است. دوستان پلمپ ها متفاوته، پلمپ که هستش 3x3 2x2 که اونا را با سازه های باستان اونا درست میکنن. سازه هست در این حد که شما وقتی ورود پیدا کردی یک سینه‌خیز چند شاید نیم متر شاید 1 متر میری داخل و اونجا دیگه بلند میشی. ما یاد اهرام مصر افتادیم که این سازه به این زیبایی، این سازه در این حد تراش فوق‌العاده، حالا نمای شما داری در فیلم میبینید، کاش احساس کنید، اصلا دست به این درک بزنی یک انرژی به سر تا سر بدن تو فرا میگیره، یک انرژی مثبت عجیبی. دوستان خواهش میکنم ورودی ها را اشتباه نکنید. ورودی داریم 3x3 2x2 و حداقل اینی که وجود داره در محیط صخره‌ای و عین لیزر تراش خورده اتاق و ورودیش اینه. شما نیم متر 1 متر که سینه‌خیز میرید با دنیای پیچیده‌ای مواجه میشی که اصلا حیرت سراپای وجودت میگیره که این دنیای باستان با چه تکنیکی، با چه ابزاری اقدام به تراش این صخره به این عظمت و با این گستردگی و با این ضخامت و با این خدمت سختی کردن. جای قلم و چکشا هنوز مثل همین سنگی که شما اینجا میبینید رو در دیوار اتاق هستش. اینا هم فشارهایی هستش متاسفانه که ما اینو در آوردن این در بهش وارد کردیم، ولی خوشبختانه در نهایت دقت درش آوردیم. فقط سوالی که اینجا برام مونده اینه که این شیاره که اینجا بوده هنوز باور کنید من حالا بگم چیزی اهرمی بوده که ول میکرده پشت چیز قرار میگرفت، اهرم سنگی بوده، فلزی، چی بوده در اینجا، این برام مونده که انشالله این معما رو هم حل میکنیم. دوستان عزیز فقط خواهش میکنم مناطق صخره‌ای ها، حتی دشت، تپه، تومولوس هم احتمال پلمپ همینطوری داره، دیواره رو با سازه های بسیار بسیار فشرده چیدن و یک ورودی درونش قرار دادن. دوستان عزیز امیدوارم اینجا لذت برده باشید و یعنی با قدرت تمدن و علل خصوص قدرت دازینگ رو درک کرده باشین که دیوار، دشت، تپه تومولوس، رودخانه، دشت وسیع، تپه، کوه، سنگ، در و دیوار صخری و غار هیچ یعنی مساوی برای دازینگ و قدرت نمایی دازینگ. دوستان امیدوارم تا اینجا لذت برده باشید و در ادامه با ما باشید. دازور علی خدمتتون هست با تکنیک های ویژه و فرمول های ویژه در هر محیطی. با ما باشید. درود دوستان، خدمت دوستان کانال دازور ترینینگ عرض ادب مجدد داریم، چون در همین یه پار داریم خدمتون مسائل ارائه میدیم. دوستان عزیز خدمتون عرض کنم یه سری سوالات، یه سری مباحث هست که لازم دونستیم در این پارت حتما به عرض شما دوستان عزیز برسون. سوالات زیاده. دوستان میفرمایند مثلا آیا
طول آنتن که 65 سانته، طول آنتن از خم 90 درجه که تو پایه میره، بله از اونجا باید 65 سانت شما حساب کنید. سالات متفاوته، از هر گوشه و کناری سالات متفاوتی هستش که یکی از دوستان مثلا به موفقیت رسیده، یکی از دوستان تو فرمولای اولیه متاسفانه مونده، یکی هم حد وسط کاره و کارش رو به جلو و امیدوار کننده است که ایشون مثلا خیلی از دوستان رو به موفقیت دارن گام برمیدارن. عده زیادی از دوستان متاسفانه باید فکر کنن که یک آموزش حرفه‌ای داریم، مثلا خلبانی، مثلا تیراندازی، مثلا رانندگی. خب این پله به پله، گام به گام میره جلو تا دوستان آموزش ها را تکمیل کنن و یک به یک دوستان به موفقیت واقعی برسن. یه نردبون رو تصور کن، هیچ وقت نمیشه از پله اول گام برداشت و روی پله آخر گذاشت. پله پله، همونطوری که ما طی 30 سال تمام با آزمون خطا تونستیم تمام فرمولا رو حل کنیم و به نتیجه قطعی دازینگ برسیم، همون حد هم شما باید حرفه‌ای باشید و خدمت دوستان عرض کنم از مسائل حاشیه‌ای دور بشید، جسته و گریخته مطالب از این سایت، از اون سایت، از این منبع، از اون منبع نگیرید. دازور علی از 0 تا 100 برای اولین بار هستش، نه در ایران، در سطح جهان دارم تمام تکنیک های دازینگ رو به صورت فوق حرفه‌ای در اختیار دوستان میذارم، بدون هیچ چشداش و هیچ منتی. فقط چون این علم در ایران ناشناخته مونده، قول دادم که این علم از 0 تا 100 در ایران به دوستان چه داخل کشور عزیزم چه در خارج ارائه بدم و لذتشو ببرم و موفقیت ها رو با دستان خودشون لمس کنم. دوستان عزیز، خدمت عزیزان دلم که عرض کنم، شما فقط این نیست که در یک مسیر خیال کردین مثلا برید و فوری به موفقیت میرسید، نه دوست عزیز، همونطور که پارت ها گام به گامه، شما هم باید گام به گام جلو برید. عجله کردن در راستای یادگیری دازینگ یعنی بزرگترین ضربه به خود سیستم کاری و اشل کاری هستش و دوستان باید اینو درک کنن که کار باید خیلی ریلکس پیش بره، آرامش ذهنی، آرامش بدنی، آرامش روحی، روانی خیلی در سطح بالا داشته باشید تا دست به دازینگ بزنید، دست به آنتن بزنید. وقتی شما دست میزنید آنتن و پایه را میگیرید، باید در دنیایی از آرامش باشی یا به سر ببری که بتونی فرمولا را و تکنیک ها یک به یک اجرا کنی. کوچکترین تنش روحی جسمی منجر به ناکارآمدی کل سیستم دازینگ میشه. دوستان این نکاتی هستش که دوستان باید پله به پله که میریم جلو یادشون باشه و به هیچ عنوان هم عجله‌ای در کار یادگیری نیست. دوست عزیزی مثلا یه ویدیو میفرسته یا یه فیلم میفرسته از موفقیتاش، اینا درسته ما خیلی از تکنیک ها را بهش ارائه دادیم، ولی خب ایشون چون دست به پایه و دست به آنتنش در سالها قبل، ماها قبل ادامه داشته، ایشون طبق فرمول های ما و طبق روش های ما پیش رفته و موفق شده. مثلا این شی باستانی، این حالا هرچی از عمق‌های مختلف بیرون بیاره و به ما ارائه بده، ما هم بسیار خوشحال میشیم. چنین دوستانی داریم که کانال را حمایت میکنن و بازدید کننده های بسیار حرفه‌ای هستن و موفق میشن اشیا، آب و همین معادن را در ابعاد مختلف و در عمق‌های مختلف کشف کنن. این برای ما یک دنیا ارزش داره و خوشحال میشیم و امیدوار کننده است و ما هم به کارمون بیشتر امیدوار میشیم که دوستان رو ساپورت کنیم و در خدمتشون باشیم. هر گونه فرمول، پیچیده ترین فرمول تا ابتدایی ترین فرمول ما در اختیار دوستان بدون هیچ گونه تعارف و بدون هیچ چشداشتی میذاریم. دوستانی هستن در بد و ورود حالا گیر میکنن تو مسیر کار. دوست عزیز، این فقط کلیدش تمرینه. خیلی راحت بگم، تمرین تمرین تمرین. شما تمرین عمق زنی کن، تمرین آنتن زنی طولی کن، تمرین
نقطه زنی کن، اینا یواش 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 با شما ست میشه، با دست شما، با افکار شما و با بدن شما، طوری که شما به حدی میرسید که وقتی آنتن و دستگاه تو دستتونه اصلا احساسی ندارید که چند گرمه، چند کیلوه، چی هست اصلا مهم نیست، فقط شما ببین دارین کارتون انجام میدید و بهترین لذت رو میبرید. متاسفانه چند تا از دوستان ما زنگ زدن و گفتن آقا پایه ها سنگینه، ما به دلیل اینکه دوستان رو معرفی کنیم اومدیم، حالا اشتباه دیگه خودشون بود، اشتباه اون دازوری بود که از این سیستم گفتیم دوست عزیز از کمربند به پایین، از سوراخ به پایین، شما اگر دوست تراشکاری داری حرفه‌ای هستش یه لایه برداری کن، لایه برداری کن تا وزن این از کمربند به پایین بیاد پایین، یا کمربند رو ببر رو حالت تقریبا صفر، 1 میل 2 میل پایین از کمربند رو بزن، نه جایی که سوراخ آنتن هستش، دست به این قسمت 5 سانت بالا 6 سانت بالا نمیزن. دوستی از ما رفته اینجا رو برش داده، بریده، دقیق خورده وسط جایی که آنتن فرو، الان آنتن آویزونه میفته میره پایین. خب دوست عزیزم شما نکات بگیرید، وقتی ما میگیم یک لایه برداری کنید یعنی لایه برداری سطحی از سطح بیرونی خود پایه. کجای پایه؟ از کمربند به پایین. شما میتونی کمربند رو ببری رو حالت صفر که اصلا احساس نکنی دستت کامل بچسبه، یا یکی مثل من علاقه‌منده که این کمربند مثل یک حفظ تعادلی به من کمک کنه بدونم در چه وضعیتی هستم، ولی اینکه کمربند بزرگ باشه، شما از خود کمربند به کفا که تراش بدید میتونید وزن پایه رو چند گرمی بیارید پایین. اینا نکاتی بود که اینجا لازم دونستن خدمت دوستان عرض کنم و دوستانم مطالب انشالله که به نحو احسن بگیرن و جز به جز اجرا کنن. دوستان عزیز شما میرید در یه تپه مثلا 5 بار میگی زدم، دقیق زدم، بعد میای دفعه 6 میری میگی نه نشد، این 100% اشتباه محاسباتی دازاره. چطور 5 بار میزنه و دفعه 6 نمیزنه؟ خب این اشتباه، یک دستگاه متریالش کیفیتش بالاست، آنتن ها همینطور، فقط بحث دازور در اون لحظه در اون زمان خاص یا آرامش فکری نداره یا بالاخره یه تنش روحی روانی داره، دست به آنتن و پایه میشه. خب این 100% روی کل سیستم تاثیر منفی میذاره. دوستان عزیز در محیط ها، چه در محیط های صخره‌ای، چه در دشت ها، چه در تپه ها، تومولوس ها، رودخانه ها، مقبره های باستانی، هر آنجایی که قرار گرفتید، خواهش من اینه شما فکر کن درون یک اتاقی هستن، فکر کن درون یک طبیعتی هیچی هم شما نمیبینید، همه چیا به دازینگ بسپارید، همه از دازینگ از 0 تا 100 بهش بسپارید تا به شما لوکیشن بده، تا به شما آمار بده. ذهن شما اگه دوستتون همراهتون بود گفت مثلا علی آقا ببین یه تپه در 50 متری ما چقدر جالبه، خب اگه من حرفه‌ای نباشم به راحتی هرچه تمامتر چشم من خود اون تپه را هدف قرار میده و یه ذهنیت منفی تو ذهن من میسازه، دازینگ هم طبق فکر منفی من میره سراغ تپه. اصلا شما هیچ تپه رو میبینید اصلا فکر کن ندیدی. 200 تا قبر رو اصلا بارون زده شسته آورده بیرون، تمام نماهای سنگی پیدا، جالب. شما اصلا سعی کن اینو نبین، اصلا سعی کن ظاهر کار گولتون نزنه شما رو به سمت خودش بکشونه. این بالاترین ضربه به دازوره. خیلی از دوستان چششون ذهنشون یه مکانی ها میگیره، آقا فلانجا فرو رفته، خب احتمال هست شکستگی باشه، گسل باشه، بالاخره ریزش از پایین باشه، احتمال هم هست بله اتاقکی باشه، اینا که ما رد نمی کنیم، ولی اینکه شما به ذهنت بقبولونی که بله این حتما یک اتاقک، یک مقبره است نشست کرده، این غلط محضه. دوستان همه چی رو به دازینگ بسپارید تا دازینگ آماری از این محوطه باستانی ها به شما بده. حالا چه محوطه 1000 تا مقبره باستانی باشه، چه تومولوس باشه، چه یک زمین صاف، یک زمین صاف و بایر عین یک، حالا فرض کن به صافی یک زمین فوتبال، چه فرقی داره برای شما؟ شما باید دازینگ برای شما کار انجام بده، نه ذهن شما، دست شما و
چشم شما رو به طرفی بکشونه. دوستانی هم که در مکانیابی، خیلی از دوستان خوشبختانه در ردیابی بسیار پیشرفت کردن که خیلی باعث افتخار هست و راحت ردیابیاشون انجام میدن، دقیقا میدن چون با هم در ارتباط هستن. بعضی از دوستان رو نقطه زنی و این که لوکیشن کار دقیق به دست بیارن مشکل دارن. حالا بعضی از دوستان خیلی واردن لوکیشن کار رو به دست بیارن، میمونه نقطه زنی. نقطه زنی یکی از مباحث بسیار پیچیده، در عین حالی که خیلی به نظر ساده میاد، خیلی پیچیده است در علم دازی. ما سه نوع نقطه زنی به شما گفتیم در پارتای قبلی که مراجعه به همون سه نوع نقطه زنی کنید. دقیق ترین نقطه زنی، ما یه نقطه زنی داریم طول و به اضافه عرض میکنیم تقسیم بر 2 میکنیم. یه نقطه زنی دیگه داریم عقب وقتی نقطه رو گرفتیم میریم جلو تا انتهای کار، اونجایی که ضربه در اول زد عقب میایم عقب تا قفل سینه انجام میشه، دوباره رد کنه بیایم عقب تا دوباره ضربه در به ما بده. یعنی بین 2 ضربه در رو ما چیز حساب میکنیم، عمق کار حساب میکنیم. اگر مساوی باشه بله، ولی اگر مساوی نباشه ازلا شما دوباره طول و عرض بلای هم میکنید تقسیم بر 2 میشه، این میشه. ولی دقیق ترین عمقی هستش که شما دوست عزیز من، عمقی هستش که شما آنتن دست چپ رو روی زمین قرار میدی و آنتن دست راست بالای سرت قرار میگیره. این دقیق ترین عمق زنی دازینگه. اون 2 تا عمق زنی بسیار سادن، ولی خب خطای محاسباتی دارن برای برداشتن حجم خاکی که اونجا شما باید بالاخره متر مکعب باید کار کنید. دوستان عزیز، پس روی نقطه زنی که با آنتن چپ، آنتن دست چپ روی نقطه است، آنتن دست راست بالای سرتونه، روی این خیلی دقت کنید و تمرین. و یه دوستانی هم میپرسن آقای تماسبی آیا عمق از بالای آنتن دست راست حساب میشه تا کف کار؟ نه عزیزم، عمق از کف آنتن دست چپه، اونجایی که دست چپتون به زمین میخوره از اینجا عمق به شما میده. یعنی عمق از کف تا اونجایی که اشیاء باستانی باشه. این نکات تا اینجا گفتم دوستان عزیز که دوستان تا حدودی به کلی نمای کلی از کار دازینگ داشته باشن. حتی در دست گرفتن دازینگ هم گفتم تمیز باشه، نذارید کسی دست بزنه، علل خصوص وقتی نزدیک محل کارید، علل خصوص وقتی که نزدیک محیط باستانی یا نقطه هستی که میخواین بزنید، اونجا تحت هیچ شرایطی کسی نباید به دازینگ حتی یه لمسش هم کنه. شما سریع تمیز میکنید، دستا خودتون هم تمیز میکنید، خوراکی گذاری میکنید و شروع به زدن میکنید. طلا هم هیچ فرقی نداره، نقره هم هیچ فرقی نداره. بهترین که طلا 18 عیار جواب میده، نقره من میتونید از بازار تهیه کنید. حالا بحث یه عده از دوستان سوال میکنن یا مکنت مالی دارن، آقا مثلا خوراک باستانی میخوان، اون جنبش جداست که هیچ فرقی با خوراک جدیدم نداره، اونا میشه براشون اوکی کرد. دوستان عزیز خدمت شما عرض کنم الان دوباره وارد یک مبحث جدیدی میشیم که نیاز به توضیحاتی روی وایت بورد داره که ما اینجا این توضیحات دقیق خدمت شما عرض میکنیم که شما هم به دقت این نکات ها داشته باشید. فقط خواهشاً آرامش داشته باشید حین دازینگ زدن، بسیار ریلکس باشید و هیچ گونه تنشی نداشته. اگر یک ذره خسته ای، اگر از پیاده روی کردی خسته ای، اگر تنش ذهنی داری، اصلا دست به دازینگ نزن، چون ابعاد کار را اشتباه به شما میده. شما باید وقتی دست به آنتن میشید انگار یک پرنده در آسمان دارید پرواز میکنید و هیچ چیزی هم برای شما مهم نیست. دوستان عزیز با ما باشید در ادامه که مسائل روی تابلو خدمتتون با توجه به بحث امروز که بحث ورودی ها بود و یک ورودی هم ما باز کردیم خدمتتون عرض کنیم. سلام دوستان، پیرو بحث امروز که ما یک بوردخمه یا در ارتفاع 5 متری باز کردیم، مسائل خیلی مهمی است که اینجا خدمتتون عرض کنیم. دوستان عزیز مباحث دربهای پلم، چه حالا تو تومولوس ها و تپه ها باشن، چه تو دیوار یک نواخت سنگی باشه و چه توی غار باشه، در هر محیطی یا مقبری است ورودی داره، پلم داره.
اینا رو میخوام یه توضیح بدیم که دوستان اینجا نکات اصلی تو ذهنشون موندگار بشه و تکنیک ثبت بشه تو ذهنشون. ببین دوستان، ما اگر یک دیوار صخره‌ای داشته باشیم، یک دیوار صخره‌ای، حالا شما طول و عرض این دیوار رو هر چی میخوای حساب، حالا بزن 10 متر، 10 متر این طولشه، 10 متر. خب شما اگه یه درون صخره های عمودی سازه‌ای داشته باشید و پلم باشه، این دربهایی هستن که به صورت 4 گوش در بعضی از جاها پلم میشن و گذشت زمان و ریزش باران و پودرهای سنگ و شوره هایی که از دل این صخره با آب همراه میشه، اینو یک دست میکنه با این صخره و تنها دستگاهی هم که بتونه اینا رو برای شما پیدا کنه دازینگه، چون اکثر دستگاه ها روی سطح مانور میدن. فقط دازینگه که ارتفاع براش مهم نیست، هم از کف اینجا رو به شما نشون میده، هم شما میتونید اینجا وایسید و نقطه زنی کنید، هم میشه از بالا بزنید و رو به پایین مسیرتو پیدا کنید که این سازه در چه عمقی هستش و راحت دسترسی کنید. با توجه به ابعادی که به شما از بالا میده، شما دیگه متراژ رو تو ذهنتون میسپارید و میایید حدوداً همونجا، حالا با وسایل مختلف، چه طناب کوهنوردی باشه، چه نردبان چوبی یا سازه چوبی، حالا 2 تا درخت خشکیده باشه بزنید به اون بدن، دسترسی دیگه راحت. این یه موضوع هستش. موضوع هم اکثر این پلمپ ها، یعنی هیچ گونه این که بخوای با چشم شما ببینی که فرقش چیه با این دیوار صخره عمودی، اصلا شاید 0% باشه. شما شاید نتونید تشخیص بدید این سازه کجا هستش، یعنی این بافت یکیه، شاید همین سازه اینجا باشه، در منطقه صخره در اینجا باشه، چون اکثرا اینا رو در ارتفاع در این کف یا بین 2 ارتفاع بالای یا پایینی قرار میدادن که دسترسی سخت‌تر باشه و دستبرد نتونید بهشون بزنید. این یه مبحثه. مبحث بعدی، حالا ما میریم مثلا یه تپه است، این بحث صخره های مثلا عمودی و افقی، حالا فرقی نمیشه بگی چه عمودی باشه، عمودی یا افقی فرقی نداره، عمودی، این صخره‌های عمودی است. حالا ما یه مبحث دیگه داریم، تپه ها. این تپه است. خب این تپه باستانی ورودیش همون دری که من الان تو این پارت نشونتون دادم ممکنه کجاهای این باشه. تپه ها ممکنه از بالا به پایین حفر بشن و سازه در اینجا باشه. ممکنه، اینو دقت کنید، یه تپه هست به این شکل که از بالا میاد و راپله میخوره، همینطور راپله و راپله تا برسه به کار. این به صورت راپله میاد تا وارد اینجا بشه. بعضی از تپه های دیگه، بعضی از تپه تومولوس های دیگه، ورودی کار اینجا هستش، اینجا ورود میکنن و وقتی میای اینجا اتاق اجناس اینجاست. شیعه باستانی اینجا قایم شد. اکثر افراد میان از افراد بسیار حرفه‌ای میان از حاشیه تپه ها، از 2 حاشیه تپه اقدام به ورود میکنن چون سریعتر دسترسی داشته باشن. چون این راه شما بتونید باز کنید خیلی عالی، ولی یا نتونید دیگه مستقیم اینجا وارد میشید و راحت. حالا یه بحث دیگه در تومولوس ها هست، بحث تومولوس های مثلا 3. مثلا تومولوس های هستن چطورین؟ این تومولوس، خب این تومولوس بعضی موقع ورودی میاد اینجا و اینجا که رسید اینجا پله میخوره، پله و اتاق
اشیا اینجا هستش. اینا فراموش نکنید. مثلا رفتید تومولوس یا تپه دیدید، همه را به یه شکل نگاه نکنید. شما با عمق زنی روی خود ارتفاع تومولوس میتونید عمق به دست بیارید که اشیا در چه فاصله ای هستن خدمت شما. از بالا میتونید بزنید، از بغل هم میتونید. اینجا که بزنید ورودی ها به شما میده، اینجا ورودی به شما میده، مثلا کانالی ها به شما میده که میاد میرسه به جن. شما اینجا دیگه متوجه میشید که اینجا طی یک ورودی و یک کانال، حالا شاید این کانال اینجا مسدود شده باشه، شاید اینجا، بالاخره یه جای اینجا مسدوده که شما باید اینو باز کنید تا به اشیاء برسید. مبحث سومم که اینجا اشاره کردم میاد خود زیر تپه. یعنی شما این تپه هرچی هم عمق داشته باشه، شما هم میتونید از بغلش عمق گیری کنید، از حاشیه‌اش عمقتون رو بگیرید که اشیا در چه عمقی هستن، هم میتونید از روی سقف عمق از روی سقف بزنید و محاسبه کنید که دقیقا شما از کجا باید. اگر دیدید عمق خیلی زیاده، ببین دوستان اینا تکنیک های ویژه است، اگر دیدی عمق خیلی زیاده مطمئن باش که جنس در زیر تپه است، در زیر تپه قرار داره. اگر دیدی عمق متوسطه، مثلا در حد نسبتاً، الان کم یا زیادش دیگه بمونه، نسبتاً 5 متر، 4 متر، 3 متر، 2 متر، حالا ما بیشتر از اونا رو میگیم عمقای پایین. شما متوجه باشید که یا شی درون خود تپه است اینجاست، یا در پایین دسته، روی کفه، یا اینجا مثل روی کف، اینجا مثلا بالا از پله میخوریم میاد اینجا. پس بیشترین عمقی که شما اگه به آنتن بتون داد، شما مطمئن باشید که اشیاءتون در زیر تپه است. یعنی زیر تپه است که به شما اشیا میده. به چه دلیل؟ چون عمق زیادی ها شما زده. اگه زد 10 متر، اگه زد 15 متر، اگه زد 8 متر، شما متوجه باشید که ورودیتون اینجاست. ولی اگر عمقا کمتر بود، بدونید که اشیاء باستانی در دل تپه هستن. ورودی های خدمت شما هستن که درون مقبره های باستانی هستش، حالا چه گوردخمه های باستانی و مقبره های باستانی که در دل صخره ها اینطوری هستش. این صخره ها با دربی که نشونتون دادم پلمپ میشه. این در که شما بردارین با یک مسیر 1.5 متر، 1 متر، حتی تا 2 متر، ولی به ندرت پیش میاد، بین نیم متر تا 1 متر هستش. شما ورودی دارید، اینجا که رد کردید ورودی ها دیگه به یک اتاقی میخورید که در پشت این درب قرار داره. حالا شما بستگی داره اون معمار اتاق پشت رو چند در نظر گرفته باشه، ولی معمول اتاقها، بیشتر اتاقها بین 3 متر تا 2.5 در 2 در 3، 2 در 2.5 در این ابعاد درشون میارن. و این در ورودی هم همیشه ابعادش کوچیک هستش که شما بتونید به صورت سینه‌خیز وارد بشید. پس دوستان این نکات کلیدی ها در جاهای باستانی، صخره‌ها، غارها، حالا شما میبینید وارد اصلا یه غاری شدید، اصلا شما وارد یه غاری شدید و در دل بدنه غار دوباره همین اتفاقا میفته. هیچ فرقی از لحاظ چیز نداره، چه غار باشه، غارها، صخره‌ها و تپه و تومولوس ها. ببین دوستان فرقی نداره، ورودیه. شما باید ورودی ها بتونید با فرمول ویژه کشف کنید و با اون علمی که دازین در اختیارتون میذاره و اون آرامش که شما دارید و با دازین کار میکنید، بتونید این ورودی ها را کشف کنید و به راحتی هرچه تمامتر. یعنی شاید بعضی موقع کار سنگین به نظر بیاد، ولی این یه لیوان آب خوردن حل میشه. تپه ها را گفتم از سر میزنید، از بغل، تا ورودی ها را پیدا کنید، چون 90% تپه ها از بغل ورودی دارن. اینم در حاشیه پایین، تپه، نه اینکه بیاین اینجا.
اینجا غلط، در حاشیه پایین اینجا. خدمت دوستان عرض کنم تک به تک این فرمول ها را شما با علم و آگاهی که از قدرت دازینگ دارید به راحتی میتونید یک به یک اینا رو باز کنید و به اون چیزهایی که دوست دارید برسید. مبحث صخره دوستان عزیز، مبحث صخره، چون صخره ها یک دستن دقت بیشتری میخواد. حالا دازینگ به شما نشون میده، شما میبینی صخره یه دسته، اصلا رنگش هم یه رنگ دودی شکل شده، حالا به هر طریقی این گذشته زمان این شما را گمراه نکنه. شما نباید گمراه بشید، شما باید بدونید طی گذشته هزاران سال کل این بدنه این صخره کلن چه با جلبک چه با خدمت شما عرض کنم همین پودرها و چیزهایی که با سنگ ها جاری میشن، با بارون با برف میان میشینن، اینای این صخره یک دسته و معمار باستان هم به حدی حرفه‌ای هستش که این درب ورودی ها روشا هیچ کاری نداره، روشا طوری چکش کاری میکنه که این سطح دیوار صخره باشه. ولی وقتی سنگ کشیدی بیرون، مثلا این فیلمی که الان من ارائه دادم خدمتتون و میبینیدش انشالله، میبینید که چه ریزکاری های روی بدنه این درب ورودی، چه چکویزنی ها و قلمزنی های حرفه‌ای کار شده که این درب با قدرت بره داخل قرار بگیره. دربی که در ورودی ها قرار میدن درب شلوولی نیست که خیال کنید سر جاش نه. این درب چنان میلیمتری محاسبه کردن که دو حالت قفل داره. یک حالت قفل اول که تو فیلم دارید میبینید، این درب ورودی که ساختن، درسته؟ این درب ورودیه، اینجاش یه تیکه از اینجاش یه تیکه دیگه است. ببین یعنی همزمان درب با فشار اولی تا اینجا فرو میره، با فشار دوم. این مهمه که قفل اصلی سازه اینه، با قفل دوم در حد میلیمتر باشه چیزش کردن که با فشار بره و قفل بشه سر جاش و خیلی راحت آب بندیش میکنن که هیچ نشانی با چشم غیر مسلح نمیشه. اصلا با شما با نمیدونم با میکروسکوپ هم بررسی کنید هیچی مشخص نیست، چون یک نواخته. فقط این قدرت نفوذ دازینگه که به شما میگه جنس اینجاست یا زیر تپه است. دوستان عزیز این نکات حتما در امورات و در کاراتون دقت بهشون داشته باشید. ریز کارا را به شدت و با قدرت زیر نظر بگیرید و هیچ جا هم مثلا به ذهنتون به قدرت فکریتون چیز نکنید، بگین بله اون قسمت صخره شاید به نظر بیاد اینجاش بهتر. اصلا تو ببین دستگاه داره چیکار میکنه. شما با دستگاه دازینگ یه بار زیر صخره رو بزن، یه بار برو از بالا بزن، همین جایی که گفتم، یه بار از کف اینجا دستگاه میزن، یه بار از بالا. از پایین که داد میگه تو ارتفاع خود تو کف شما دیگه چیزی نیست، ولی از بالا که بزنید شما طبق عمق گیری خلاف عقربه ساعت برعکس عقربه ساعت هر دور عقربه خلاف عقربه ساعت گشتن 1 متر حساب میشه. شما با محاسبه دقیق متراژ میفهمید درب ورودی کجاست و میتونید به راحتی هرچه تمامتر خدمت دوستان ارسان این فرمول ها را و تکنیک ها را اجرا کنید. دوستان عزیز امیدوارم این پارت مورد توجهتون قرار گرفته باشه. سوالات ما حتما جواب میدیم. سرمون شلوغ هستش دوستان، به شدت تلگرام شلوغه. از دوستان خواهش می‌کنم یکم صبور باشن. همینطور ممنونیم از حمایتاتون، از سابسکرایباتون، از تمام حمایتی که از طرف شما دوستان عزیز میشه. فقط دوستان خواهشی که از شما دارم اینه که در جواب دادن ما یکم صبور. ما جوابا رو میدیم، چه تو تلگرام چه تو یوتیوب همه جا، ولی شلوغی زیاده و ما بعضی موقع شرمنده دوستان ساعت ها میشیم که نمیتونیم جواب بدیم، ولی بالاخره جواب تک تک دوستان رو ما میدیم. دوستان نکات کلیدی ها چه در محیط باستانی و چه در محیط های مثل اینجا حتما خدمتتون ارائه میدیم تا بسیار سریع یه راه میونبری پیدا کنید که انشالله به دل هدف بزنید. دوستان تا پارت بعدی مانا و پایدار باشید. دازور علی همیشه در خدمتتون هست و شماره موبایل ما هم که خدمتتون عرض کردم 0900
33 0911 399. اینم راه ارتباطی، تنها شماره ماست و کانال های تلگرامی که دارید و ما هر سالی باشه، هر دستوری باشه، از 0 تا 100 دازینگ در خدمت شما دوستان هستیم. دوستان ما نکاتمون بسیار نکات ریزی هستش، خیلی از چیزها مونده که ما داریم پله پله جلو میریم که شما هم هضم کردنش آسون باشه و هم دقت کاریتون بره بالا. وگرنه من میتونم بیام یه اجماع گویی کنم و کلی گویی کنم و مطالب به صورت ناقص ولی کلی بگم، این به درد یک کسی که بخواد حرفه‌ای کار دنبال کنه نمیخوره. دوستان با ما در ارتباط باشید و حتما تماس بگیرید. اگر دیدید جواب تلگرامی، پاسخ پیامی داده نشده، حتما با این شماره تماس بگیرید و دازور علی در خدمت شما هستش. دوستان مانا و پایدار باشید. در پارت‌های بعدی که نکات بسیار بسیار کلیدی هم خدمتتون عرض خواهیم کرد. مانا و پایدار.